یه روز تابستونی یه مردی به نام جان رندولف داشته توی یکی از جنگل‌های کرادو میرفته که یه بوی خیلی خیلی بدی به مشامش میرسه. این بو انقدر بد بوده که کنجکاویش رو تحریک میکنه تا بره ببینه منبع بو از کجا هستش. همینجوری که میرسه به یه قسمتی از جنگل که درخت نداشته و اونجا یه کمپ قدیمی برپا شده بوده. خیلی عجیب بوده به خاطر که اون قسمت خیلی دور افتاده بوده، خیلی دور بوده و دلیلی نداشته که کسی بیاد اون منطقه از جنگل و کمپ برپا بکنه. بازم کنجکاویش بیشتر تحریک میشه. جلوتر میره و با صحنه روبرو میشه که وحشت زدش میکنه. اول حتی فکر میکنه که شاید این صحنه ساختگیه، به خاطر که اصلا همچین چیزی امکان نداشته وجود داشته باشه. ولی یکم که وای میسه و کاملا داره اطرافش رو نگاه میکنه متوجه میشه که اصلا ساختگی نیست و با یه مسئله خیلی خیلی وحشتناک روبرو شده. به خاطر همین شروع میکنه به دویدن، داد کشیدن و کمک خواستن. سلام دوست قشنگم، حالت چطوره؟ امیدوارم عالی باشی. خوش اومدی به چنل خودت. من نفیس هستم و امروز قراره براتون در مورد پرونده آلفرد پکر تعریف بکنم. این پرونده خیلی قدیمی هستش و خیلی هم وحشتناکه. بهت پیشنهاد میکنم حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشی و نظراتت رو هم برام در موردش حتما کامنت کن. 8 فوریه 1874 یه شب یخبندون توی یه دره توی کرادو یه تعداد از کاوشگرهای طلا دور یه آتیش بزرگ نشسته بودن. اینا یه چند هفته‌ای بوده که اونجا گیر افتاده بودن توی برف و بوران، به خاطر اینکه توی اون منطقه وقتی برف میباریده اصولا یه ارتفاعی بین 1 تا 1.5 متر داشته. به خاطر همین عملا اونها توی اون دره گیر افتاده بودن و نمیتونستن هیچ جا برن. اون شب هم مثل بقیه شب‌های این چند هفته اینا دور همدیگه نشسته بودن. یکی از اون افراد به نام ایزریل سوان نشسته بوده و همینطور که داشته به حرف بقیه دوستا و خاطراتی که داشتن تعریف میکردن گوش میداده، یه دفعه توجهش به یکی از مردها جلب میشه. یکی از مردها به نام آلفرد از بین جمعیت بلند میشه، رو میکنه به بقیه افرادی که اونجا بودن و بهشون میگه که هر طور شده باید امشب از اینجا بریم، به خاطر اینکه برفا داره آب میشه، هوا داره بهتر میشه و من یه راهی رو میشناسم که ظرف 2 هفته ما میتونیم از این دره بریم بیرون و میتونیم خودمون رو برسونیم به برین بریج، پلی که تمام کاوشگرای طلا میشناختنش، میدونستن اون قسمت منبع طلا هستش و برمیگرده میگه آقا این کاری که من دارم بهتون میگم برده، هم از این دره خلاص میشیم همین که پولدار میشیم. بعد از اینکه این حرفا رو میزنه آلفرد سر جاش میشینه و یه سکوت خیلی عمیقی بین همه حکم فرما میشه. ایزریل همین جوری شروع میکنه به تک تک افراد گروه نگاه کردن، به خاطر اینکه میدونسته برعکس این که خودش نسبت به آلفرد نظر خوب و مثبتی داشته، بقیه افراد فکر میکردن که آلفرد یه آدم تنبل و از زیر کار در روه. البته این نظرشون همینجوری نظری بوده که میدادن، در اصل به خاطر این بوده که آلفرد سر داشته و بقیه افراد میدونستن که کسی که سر داره و دائم بیهوش میشه نمیتونه مسئولیت به این سنگینی رو بر عهده بگیره که بخواد یه عالم آدم رو راهنمایی کنه و از اون دره سالم ببره بیرون. ولی برای ایزریل نظر بقیه افراد گروه خیلی مهم نبوده، به خاطر اینکه از نظرش آلفرد خیلی اتفاقا آدم باهوشی بوده. همینطور که داشته توی فکرش سبک و سنگین میکرده که برم نرم، قبول کنم قبول نکنم، یهو پشت زبانهای آتیش با یه مرد دیگه چشم تو چشم میشه که مرد با سرش بهش علامت میده که نه نباید این کارو بکنی. اون مرد از سر جاش بلند میشه و رو به همه افرادی که اونجا نشسته بودن میکنه و میگه اگر از اینجا برید بیرون همتون میمیرید. و الان که همه داشتن همه میکردن، داشتن با همدیگه صحبت میکردن که باید چی کار کنن، برمیگردن به طرف این مرد و یه سکوت عمیقی دوباره حکم فرما میشه. این مرد کاوشگر طلا نبوده بلکه اسمش یوری بوده. یوری رئیس قبیله یوت بوده
یوری همین چند هفته پیش کاوشگرها رو به همراه افراد قبیلش از برف و بوران نجات داده بوده و توی اون دره کنار رودخونه براشون کمپ بپا کرده بوده و این مدت بهشون غذا داده بوده و کمکشون کرده بوده که زنده بمونن. رئیس یوری این وسط هیچ نفعی نمی برده و از اونجایی که توی اون منطقه و تو اون دره زندگی می کرده کاملا می دونسته که چه خبره و می دونسته که این کاوشگرها باید تا آب شدن برف ها توی اون دره بمونن و رفتنشون از اونجا مساویه با مرگشونه. ولی از اون طرف افرادی که الان اونجا دور همدیگه نشسته بودن، اوایل که رئیس یوری نجاتشون داده بود خیلی خوشحال بودن، خیلی ازش ممنون بودن، ولی موقعی که هفته ها پشت سر همدیگه میگذره و میبینن که عملا نجات پیدا کردنشون از این دره امکان پذیر نیست و عملا گیر افتادن و تا بخوان صبر کنن تا برف ها آب بشه هنوز چند ماه دیگه باید معطل بشن اونجا، خیلی سردرگم بودن، نمیدونستن باید چی کار کنن و از همه بدتر میدونستن که هرچی دیرتر برن دنبال طلا احتمال اینکه مقدار طلای بیشتری بخواد گیرشون بیاد خب خیلی کمتر میشه، به خاطر اینکه کسای دیگه هم بودن که کاوشگر بودن و داشتن میرفتن دنبال پیدا کردن طلا و این وسط ایزریل وضعیتش از همه خرابتر بوده. ایزریل 65 سالش بوده و به خانواده‌اش گفته بوده که این بار آخری هستش که من میخوام برم دنبال طلا، میرم یک مقدار خیلی زیادی طلا به دست میارم، برمیگردم و بقیه عمرم رو با همدیگه توی رفاه زندگی میکنیم. همه خیلی زیاد شده بوده. آلفرد از سر جاش بلند میشه، برمیگرده به طرف رئیس یوری و بهش میگه من ازت واقعا متشکرم ولی من باید برم، نمیتونم وایسم. ایزریل هم که میبینه شرایطش اصلا خوب نیست موافقت میکنه که با آلفرد همراه بشه. 4 نفر دیگه هم همراه آلفرد تصمیم میگیرن که برن. رئیس یوری هم بهشون میگه که اوکی من نمیتونم نظرتون رو عوض بکنم، این تصمیمی هستش که گرفتین، عوضش بهتون کمک میکنم که راه درست رو پیدا بکنید تا بتونید از این دره برید. به خاطر همین نقشه راه رو براشون میکشه و سنیوان ماونتین رنج رو بهشون نشون میده و میگه که به هیچ وجه نباید از سنیوان برید بالا، بلکه دور کوه رو دور میزنین، توی راستای رودخونه پیش میرین، پشت کوه یه ایستگاه پلیسه، میتونید اونجا استراحت بکنید و از پلیس ها آذوقه بگیرید و اونا میتونن بهتون کمک بکنن که حالا یه تایم رو استراحت بکنید و بعد هم میتونید خیلی راحت مسیرتون رو پیش بگیرید به طرف برین. وحشتناک گرمه و بعد هم روی نقشه ایستگاه پلیس رو با یک ضربدر خیلی بزرگ مشخص میکنه که مطمئن بشه اینها فهمیدن که باید کجا برن. بعدم از همه خداحافظی میکنه، سوار اسبش میشه و کاوشگرها رو تنها میذاره. بعد صبح زود ایزریل، آلفرد و اون 4 نفر از خواب بیدار میشن، شروع میکنن به پک کردن وسایلشون. یکی از مردهایی که قرار نبوده باهاشون بره و اسب داشته بهشون میگه که من تا یه مسیری وسایلتون رو با اسب همراهتون میارم و اینها جمع میکنن و شروع میکنن به حرکت. توی راه که داشتن میرفتن ایزریل برمیگرده به آلفرد نگاه میکنه و آلفرد رو زیر نظر میگیره. میبینه که آلفرد خیلی سردشه، هی دستش رو به همدیگه میگیره، هی ها میکنه توی دستش. خود ایزریل یه قهوه جوشی داشته که قهوه جوشی گرم بوده، اونو تو دستش گرفته بوده که گرم بشه. وقتی که میبینه آلفرد شرایطش مناسب نیست اون قهوه جوش رو میده به آلفرد و بهش میگه که بیا اینو بگیر دستت تا گرم بشی. به خاطر اینکه آلفرد سنش خیلی کم بوده، 30 سالش بوده، تقریبا نصف ایزریل سنش بوده و ایزریل یه حالت حس بهتره بگم پدرانه‌ای نسبت به آلفرد داشته و سعی می‌کرده ازش مراقبت بکنه. بعد یه چیزی بعد بهتون بگم بچه‌ها، کاوشگرها اصولا آدمای فقیری هستن و این عده هم خیلی فقیر بودن. حالا اینا فقیر بودن، آلفرد وضعیت مالیش از اینا هم بدتر بوده. یعنی ببینید چقدر وضعیت آلفرد وحشتناک و اسفناک بوده. به خاطر همین بوده که ایزریل سعی می‌کرده تا جایی که ممکن هستش از آلفرد حمایت بکنه و مراقبش باشه. بیاید یکم در مورد آلفرد براتون تعریف بکنم. زمانی که جنگ جهانی شروع میشه آلفرد 2 بار میره برای ارتش اسم بنویسه ولی هر 2 بار ردش میکنن به خاطر که آلفرد سر داشته، تشنج میکرده و نمیتونسته بره توی جنگ شرکت کنه قطعا. و خب آلفرد خیلی ناراحت بوده که چرا نمیتونه بره جنگ. پس میاد اسم اون گردانی رو که قرار بوده احتمالاً توش باشه به اضافه اسم خودش رو دستش تتو میکنه. بعد آلفرد سواد نداشته، خب وقتی که میره پیش اون تتو آرتیست اسپل اسم خودش رو اشتباه میگه، یعنی به جایی که بگه آلفرد
آلفرد میگه و به خاطر همین کسایی که حالا میشناختنش هی به اسم آلفرد صداش میکردن و آلفرد خیلی ناراحت بوده به خاطر این قضیه. بعد از اینکه دیگه نمیتونه بره جنگ، هی این کار اون کار، سر هیچ کاری هم نمیتونسته، نگهش نمیداشتن، اخراجش میکردن یا اینکه خودش توانایی انجام اون کارها رو نداشته. به خاطر همین آدمی بوده که کار نداشته، نتونسته بوده تشکیل خانواده بده و میتونم بگم توی شرایط اون زمان به معنای کلمه یک آدم بدبخت بیچاره بوده. بهش میگفتن یعنی واقعا خیلی بدبخت بیچاره هستش، تا اینکه تصمیم میگیره که برای کاوش کردن و برای جستجو و پیدا کردن طلا بره. احساس میکنه تنها کاری که از پسش برمیاد همینه و یکی از دلایلی که ایزریل خیلی دلش برای آلفرد میسوخته این شرایطش بوده. بیاید برگردیم توی جاده. الان آلفرد و ایزریل دارن کنار همدیگه راه میرن. قهوه جوش ایزریل هم توی دست آلفرده. بعد آلفرد حالا میخواسته خیلی تشکر کنه و یه جورایی مثلا جبران بکنه کار ایزریل رو. دست میکنه توی جیبش یه بطری حالا مشروبی چیزی داشته، الکل بوده، داشته میده به ایزریل و ازش تشکر میکنه به خاطر این کاری که کرده بودن و اینها همینجوری به راهشون ادامه میدن. عصر میشه، برف شروع میکنه به باریدن و اون مردی که با اسب داشته وسایل اینها رو میبرده بهشون میگه من دیگه بیشتر از این نمیتونم ادامه بدم، همراهتون بیام، اسبم هم خسته هستش، دیگه باید برگردم، به خاطر که الان برف خیلی شدید میشه و ازشون جدا میشه، وسایلشون رو میذاره و ازشون جدا میشه و اینو شروع میکنن به راه خودشون ادامه دادن و هر 6 نفرشون معتقد بودن که نهایتاً تا 2 هفته دیگه میرسن به معدن طلا و طلا پیدا میکنن. اون 2 هفته میگذره، هیچ کس این 6 نفر رو نمیبینه. 2 هفته دیگه میگذره، باز هم خبری از این 6 نفر نمیشه. دوباره یک برف خیلی سنگینی اومده بوده و عملا اون کسایی که توی دره مستقر شده بودن تنها کسایی بودن که میدونستن این گروه 6 نفره ازشون جدا شده و هیچ کس دیگه هیچ خبری ازشون نداشته و هیچ کس هم از بیرون از اون دره منتظرشون نبوده و احتمالاً این 6 نفر یه جایی توی کوهستان گم شده بودن. ولی همه چیز توی 16 اپریل 1874 یعنی 2 ماه بعد از اینکه آلفرد و گروهش از گروهی که توی دره مستقر شده بودن جدا شده بودن مشخص میشه. اون روز صبح افسرهای پلیس توی همون پایگاهی که یوریث در موردش صحبت کرده بود داشتن با همدیگه صحبت میکردن و صبحانه میخوردن که یک دفعه پشت سرشون در محکم به هم میخوره و باز میشه. همه وحشت زده به طرف در بر میگردن و میبینن یک مرد با انبوهی از ریش در حالی که موهاش کاملا به هم ریخته هستش، خیلی کثیف و نامرتبه، توی دستش یه تفنگ گرفته، توی دست دیگه‌ش هم یه قهوه جوش، ایستاده و داره با چشمهای ترسیده این طرف و اون طرف رو نگاه میکنه و با وجود اینکه سعی میکنه حرف بزنه نمیتونه. اون مرد آلفرد بوده. افسرها فقط اون لحظه میدونستن که این مرد به شدت به کمک نیاز داره، به خاطر همین میارنش توی کابین، میشوننش و بهش آب و غذا میدن و آلفرد عین وحشی ها میفته رو غذا و شروع میکنه به خوردن. اینقدر میخوره که دیگه داشته بالا میآورده. بعد برمیگرده از افسرها تشکر میکنه و بهشون میگه که من 2 ماه هستش که توی جنگل و کوهستان گم شدم و واقعا نمیدونستم باید چی کار کنم. افسرها میدونستن که این الان میمیره، اینقدر وضعیتش خراب بوده، به خاطر همین بهش کمک میکنن، لباساشو عوض میکنه، حمام میکنه، سر و وضعشو مرتب میکنه. به خاطر که ازشون ویسکی خواسته بوده بهش ویسکی میدن، میخوره و یه ذره آروم میشه. بعد ازش میپرسن که اینجا چی کار میکنی؟ چه اتفاقی برات افتاده؟ تنها؟ چرا یه مرد تنها باید این اطراف باشه؟ آلفرد چشماشو میذاره روی همدیگه و کاملا مشخص بوده که از یادآوری خاطرات گذشته خیلی ناراحت هستش. یه آه بلندی میکشه و میگه که من تنها نبودم. من با گروه هم حرکت کرده بودیم، 5 نفر بودیم، ولی به یه جای رسیدیم که گروه تشخیص داده بودن که باید از کوهستان برن. ولی از اونجایی که من توانایی جسمی نداشتم که همراهشون برم، به خاطر همین صلاح ندونستن منو همراه خودشون ببرن و من پای کوه نشستم و رفتن اونها رو تماشا کردم. عملا دوستای منو باقی گذاشتن که بمیرم. بعد یهو به خودش میاد و میگه راستی شما دوستای منو ندیدین؟ و افسرهای پلیس بهش میگن که نه، تو این 2 ماه کسی اینجا نیومده. و آلفرد خیلی ناراحت میشه.
میگه پس احتمالاً دوستان مردن به خاطر اینکه من توی جنگل نتونستم غذا پیدا بکنم، اونا توی کوهستان چجوری تونسته زنده بمونن. بهش میگن خب تو چیکار کردی این 2 ماه؟ میگه من 2 ماه از ریشه گیاها، از برگ گیاها تغذیه کردم و قهوه جوشو نشون میده. میگه توی این قهوه جوش زغال سنگه، من شب آتیش روشن میکردم که از سرما نمیرم و یه مدتی که میگذره دیگه انقدر گرسنه نمیشم که کفش چرمیمو هم میپزم میخورم که بتونم زنده بمونم. و واقعا زنده موندنم معجزه بود، به خاطر که امروز دیگه به این فکر میکردم که امروز روز آخر عمر منه و من قطعا امروز میمیرم که به طور معجزه آسایی پایگاه پلیس رو دیدم و اومدم و شما بهم غذا دادید و نجاتم دادید. افسرهای پلیس عملا از شنیدن داستان آلفرد و زنده موندنش شوک زده شده بودن. خب 5 نفر هستن که الان توی کوهستان سرگردون هستن ولی نمیتونن براش گروه نجات بفرستن، به خاطر اینکه اصلا کجا بفرستن؟ توی کوهستان هنوز برف بوده و اینکه تنها کسی که میدونسته اینها کجا هستن آلفرد بوده و آلفرد اصلا شرایط جسمی مناسبی نداشته که بخواد پلیس رو راهنمایی کنه برای نجات دادنشون. به خاطر همین به آلفرد اجازه میدن که استراحت بکنه، ریکاوری کنه تا بتونه شاید یه شرایطی پیدا بکنه که بتونه نشونشون بده که کجا باید دنبال اونا بگردن. کسایی که پلیس مطمئن بوده اینها رو زنده قرار نیست پیدا بکنه و احتمال خیلی زیاد بعد از 2 ماه اینها مردن. بالاخره تابستون میشه و قرار یک راز خیلی وحشتناک این وسط کشف بشه. 20 آگوست 1874 یه هنرمند دوره‌گرد، در اصل بگم یک نقاش دوره‌گرد به نام جان رندلف داشته برای خودش توی جنگل‌های غرب کلرادو میرفته که با یک بوی عجیبی توی جنگل روبرو میشه. رد بو رو میگیره، میره وسطای جنگل، میرسه به یک کمپ قدیمی، کمپی که مشخص هستش خیلی وقته کسی توش زندگی نمیکنه. وسط کمپ 5 تا مرد رو میبینه که روی زمین دراز کشیدن و متوجه میشه که اینها نخوابیدن بلکه مردن و این بوی وحشتناکم از جنازه اونها داره میاد. وقتی میره جلوتر یه حقیقت وحشتناک دیگه براش آشکار میشه و اونم این بوده که این 5 تا مرد به مرگ طبیعی نمردن بلکه قفسه سینه 4 تاشون پاره شده، سر یک نفرشون هم قطع شده و اینکه اون 4 نفری هم که قفسه سینه‌شون پاره شده با یه چیزی به سرشون خیلی ضربه خورده و زمان مرگشون هم احتمالاً با هم دیگه فرق می‌کرده، به خاطر اینکه 2 تاشون اسکلت کامل بودن و یکیشون انقدر بدنش تازه بوده که انگار همین الان به خواب رفته. ولی یه چیزی که مشخص بوده، خب قفسه سینه‌اش کاملا پاره شده بوده و زنده نبوده قطعا. جان با وجود اینکه وحشت زده شده بوده شروع میکنه به گشتن این طرف و اون طرف و متوجه میشه که کسی که این 5 نفر رو به قتل رسونده کاملا با این کار آشنایی داشته و بلد بوده که چطوری باید آدم بکشه، به خاطر اینکه اون برش هایی که روی بدنشون ایجاد کرده بوده خیلی مرتب و منظم و دقیق بوده. کنار این 5 نفر آدم یه گودال پیدا میکنه که بقایای خاکستر و چوب سوخته توش بوده. همینجور که داشته اطراف کمپ رو میگشته با یه رد پا مواجه میشه. رد پا رو میگیره میره توی جنگل. دیگه واقعا کنجکاویش به ترسش داشته غلبه میکرده. میرسه به یه پناهگاه و متوجه میشه که یه نفر یه مدت اینجا زندگی میکرده و انگار همه چیز براش مشخص میشه. میفهمه که هر کسی که توی این پناهگاه زندگی میکرده و اون کمپ حمله کرده بوده، افراد رو اونجا کشته بوده و بعد هم خورده بودتشون. یعنی یه جورایی گوشت اون آدما رو توی اون گودال آتیش میپخته و میخورده و این پروسه خوردن 7 ها طول کشیده بوده. جان یک لحظه متوجه میشه که اینجا با یک کمپ کنیبال یا آدمخواری روبرو شده. میترسه، میگه نکنه کسی که اینجا بوده و این افراد رو خورده الان دوباره پیداش بشه منو هم بخوره. بلافاصله یه دفتر و مداد بر میداره و یه اسکیس اولیه از صحنه‌ای که دیده بوده میکشه و بعدم سریع اونجا رو ترک میکنه تا بره کمک بیاره.
حدس و فکر جان در مورد این کمپ کاملا درست بوده. این 5 تا مرد همون 5 تا مردی هستن که آلفرد رو ول کرده بودن که بمیره. حالا یک نفر بهشون حمله کرده بوده، گیرشون انداخته بوده اینجا و کشته بوده و خورده بودتشون. ولی بذارید یه حقیقت رو بهتون بگم. اصلا فکرش هم نمی کنید که چه کسی به این 5 نفر حمله کرده و خوردتشون. نمیدونم الان اگر گوشه ذهنتون یهو به این نتیجه رسیدید که اوا نکنه آلفرد باشه، باید بهتون بگم اوا کاملا درست گفتید، آلفرد بوده. یعنی در کل دلیل زنده موندن این مدت آلفرد این نبوده که برگ و ریشه گیاه خورده بوده، بلکه تو این 2 ماه داشته دوستاشو میخورده. تحقیقات شروع میشه. انگیزه قتل، دلیل اینکه چرا آلفرد این کار کرده هیچ وقت مشخص نمیشه. ولی چیزی که مشخص بوده این بوده که 4 نفر از این 5 نفر رو آلفرد توی خواب کشته و نفر 5م که آلفرد باهاش درگیر هم شده بوده ایزریل بوده. کاملا نشونه درگیری روی جنازه و اطراف جنازه ایزریل مشخص بوده. ولی آلفرد گردن نمیگیره، میگه من اینا رو نکشتم، من فقط یه نفرشون رو کشتم، اونم به خاطر که میخواستم از خودم دفاع کنم و خیلی ناخودآگاه هم کشتمش، عمدی نبوده. ولی انکار نمیکنه که گوشت خورده. توی بازجویی به یکی از افسرها برمیگرده میگه که همیشه دلم میخواست بدونم که تیست گوشت انسان چجوریه و خوشم هم اومد، خیلی خوب بوده. پلیسا وقتی که اطراف کمپ رو میگردن با جنازه یک آهو مواجه میشن و عجیب، ناراحت کننده، وحشتناک، حیرت آور، نمیدونم چی بگم، این بوده که آلفرد نخواسته بوده آهو رو بخوره، عوضش دوست داشته که 5 تا دوستش رو بخوره. من خودم احتمال میدم به خاطر اینکه ولش کرده بودن تا بمیره میخواسته یه جورایی ازشون انتقام بگیره، ازشون کینه به دل گرفته بوده که این کارو کرده. ولی هیچ وقت آلفرد اعتراف نمیکنه و مشخص هم نمیشه که چرا همچین کاری کرده. در نهایت آلفرد توی دادگاه گناهکار شناخته میشه و به جرم کشتن 5 نفر و خوردنشون به 40 سال حبس محکوم میشه. چرا 40 سال؟ ولی بعدم تو سال 1901 یعنی 27 سال بعد، در حالی که 57 سالش بوده و گیاهخوار شده بوده، از زندان آزاد میشه و یه مدت بعد هم میمیره خودش در اثر مرگ طبیعی. میخوام بدونم به نظر شما انگیزه آلفرد از این قتل ها چی بوده؟ شما با من هم نظر هستید یا نظر دیگه ای دارید؟ ممنون میشم که حتما برام توی کامنت ها بنویسید. مرسی تا اینجای ویدیو همراه من بودید. اگر که اینجا هستید و هنوز چنل رو سابسکرایب نکردید حتما این کارو بکنید. زنگوله رو هم بذارید روی آل که هر وقت ویدیو میذارم ازش با خبر بشید. لایک و کامنت هم یادتون نره. ممنون میشم حتما برام بذارید، لایک کنید، کامنت بذارید. خیلی خیلی ممنون میشم. خیلی بهم انگیزه میدین و اگر که موضوعی مد نظرتون هستش حتما برام توی کامنت ها بنویسید. بدید منت. مراقب زیبایی هاتون باشید. یادتون نره دوستتون دارم. توی ویدیو بعد میبینمتون. فعلا.